أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلی العظیم. خدا را شکر که یک بار دیگه در خدمت شما سروران عزیز، برادران عزیز آمدم مطالب بسیار مهمی درباره عاقبت بخیری و عاقبت شری بیان کنم. امروز آخرین جلسه از موست، آخرین برنامه از موست در سلسله از این موضوع عاقبت بخیری. انشالله اگر زندگی بود از این بعد مایی در خدمت شما درباره موضوع صفات مؤمنین از نگاه روایات را ما میخواهیم بیان کنم. امروز میخواهیم چند داستان درباره عاقبت بخیری که برای از مو مایه عبرت باشه، یعنی علت جوش نه که مو شما عبرت بگیری، مو شما از این دنیا با دست پر که است بوری انشالله و با دست همراه اهل بیت علیهم السلام بوری. این بسیار مهم است و شما عزیزان برادران مثل جمعه های دیگه ولی شما که از ما تاخیر باشین، مطالب را گوش کنین، مطالب را شیر کنین، در مختلف گروپس شیر کنین تا انشالله صدقه جاریه باشه. واقعا این صدقه جاریه هسته و ما همیشه قول دادم که چون که حرم بی معصومه سلام علیها که رفتم در خدمت بی بی سلام علیها سلام شما را میرسندنم و از طرف شما نایب زیاره هستم. انشالله چند روز بعدم بخیر کد خیر شی مشهد موریم در جوار حضرت ثامن الحجج علی ابن موسی رضا علیه السلام اونجی برای شما نایب زیاره هستم. امیدوارم که از مو برادرانی که تاخیر رموم نمو و از طرف از نا زیارت کده باشی اونا مورا تاخیر جوین منین. لذا ما امروز میخوایم درباره عاقبت بخیری که آخرین مجلس ما اونطور که گفتم در خدمت شما چند مطالب مهمی را بیان کنم. قبل از این باز میتر گزارش منم که تاخیر بمونین، فقط هم در یک سرک زده پس نرین بلکه مطالب را گوش کن. واقعا مو هم وقت مو بسیار قیمتیه و مایی برای شما وقت میلی و برادران و بانی از این مجالس که برادران ایجلیت است اونها هم زحمت میکشن که علما رابطه مونن، که از مای حقی رابطه مونن، این مجالس را برگزار مونن تا یک معاشیزمو که فقدان تربیت است منیشی، یعنی تربیت معنی معاشیزمونیه، منی خانه های مونیه، منی جوان های مونیه اینها د منی معاشیزم رواج پیدا کنه و معاشیزم معاشی با اخلاق شونه، معاشیزم معاشی اقدارهای اخلاقی منی معاشیزم پیدا شونه تا معاشه خوب شونه، واقعا بی سکونیا ختم شونه، بی آرام گناهی که مردم آرامیش نداره ختم شونه. تمام باید به طرف یاد پروردگار عالم باید، به یاد خدا باید. اهل بیت علیهم السلام هم ده که مو را آشتی کراو کنه که خدا و مو او فطرت از مو که خدا جو هستیم اونها دوباره زنده شونه. این بحث مقدمات را در خدمت شما از خاطر گفتم که انشالله شما که از مو تاخیر هستیم. ما میخواهیم از چند داستان ها استفاده کنم، مطالب مهم میرا امروز در خدمت شما در نیم گنته از 40 منت برای شما بیان کنم. یکی از داستان های بسیار که انسان میتونه این داستان را که من تاریخ اسلام ثبت شده و از داستان های بسیار مهمی است که ما شما به طرفش باید توجه کنیم و انسان را یک خطره که گنتی منی وجود انسان باید پیدا کنه، پیدا شونه به وجود باید. او داستان ابوذر غفاری رحمت الله علیه است. ابوذر غفاری بزرگوار یکی از اصحاب رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بود که بسیار واقعا مردی با ایمان، مردی که پیروکار 100% اهل بیت علیهم السلام بود. همیشه حق را میگفت، همیشه چیزهایی را بیان میکرد که مطابق روایات بوده، مطابق سیره معصومین علیهم السلام بوده. هر جایی که غلط گپ بود یا غلط عمل بود، چای در مقابلش خلفا بود، چای در مقابلش معاویه بود، هر کس بود، این بنده خدا در خلاف از او آواز بلند میکرد. امزی خاطر خلیفه سوم از بس که خلاف ظلمهای زنا و بعضی کارهای غلط از که استین گرفته و
آواز خو بلند کدک ای بزرگوار ایره تبعید کد، یعنی شهر بدر کد حضرت ابوذر غفاری رحمت الله علیه در شهر ربزه، در ریگستان ربزه. ربزه یک شهر، ربزه یک ریگستانی بسیار گرم بودک. ایره کد خانواده شی، کد اولاد شی، کد زن و دختر شی، دا اونجا تبعید کد و ملک بدر کد، شیر شهر بدر کد. ای اما دا اینجی واقعا بسیار زیاد مشکلات دید. دا همزی ریگستان ربزه که گرم بود، ای اولاد چی از دست چی رفتک، یک جوان بچه شی از دست چی رفتک، زن چی دمینجی دمزی ریگستان کی را خلیفه بور کده بود، دمینجی تبعید کده بود، چی را ای زن چی منجی فوت کد و چند دانه گوسفند داشت که دمزی گوسفند خوینا زندگی مکدن، زندگی خود تیر مکدن. نه من خوش خاطر دمزی گوسفند ها میگرفت که مشکلات هم خب ریگستان طوفان مایا تباهی بربادی مایا. ای امی گوسفندایش هم از گیر شکست رفتک و گوسفندا هم از گیرش مرد. تقریبا خب اولاد چی مرد، زن چی مرد. ای ممنه که یک دختری جوان خو، یک دختر ریزی خو ممنه نوجوان بوده دختر شی 3 روز مشه اینا نان نمخره. آخر دختر شی مگه پدر گرامی، پدری عزیزم 3 روز شده موشمو نان نخوردیم استو. پدر شی مگه ابوذر غفاری مگه بیا بوری لبولا بگشتی در صحرا در ریگستان بگشتی، شاید یگو علفی یگو سبزی پیدا شونه که موشمو کوریخ موستو کوریخ سیر کنی. دا امزی حالت ای که مورا در یک جای حضرت ابوذر غفاری رحمت الله علیه بزرگوار یک خاک را تلیش جور مونه، امتر بالشت ولی خاک را جور مونه و سر خو بریخ بالشت که است میل چیمایشی هم که است فرو موره استی بند میشه. دختر شی مگه ما فکر کردم که واقعا درو پدر گرامی ما این حضرت ابوذر غفاری رحمت الله علیه از دنیا درو موره. گریه مونه ناله مونه مگه پدر گرامی در ازی ریگستان تنها، صحرای تنها، مادر از دست رفت، پدر برار از دست رفت، تو هم درو رئی استی جان کندن، تو در حالت احتضار است، تو هم درو رئی. حضرت ابوذر غفاری گفت دختر عزیزم تو ناله نکو، پریشان نشو، فکرشی نشو. ما که مردم در یک چند مدت بعد، چند لحظه بعد یا چند گینچه بعد یک قافله مایا و مثلا مرم بگی که اصحاب رسول، یکی از صحابه رسول خدا حضرت ابوذر غفاری از دنیا رفته و او قافله والا طور مبرکت خود خوب مشکلات تو حل میشه. دامزی دورانی که چند روز تیر میشه که حضرت ابوذر در حالت احتضار هسته، گوش نتوشنم هسته. یکی از افرادها قافله باز مایا، طبعا ابوذر زنده، اونها عیادت ابوذر را کسته مونه و از ابوذر کسته پرسار مونه که تو در اینجا چیکار کردی؟ سب مختلف سوال ها کسته، مختلف جواب ها کسته مونه. امو از اهل ربزه کسته بوده. دختر مگه بیا عیادت پدرم کسته آمدن و گفتن که تو را چی شده است و از چی میترسی؟ ابوذر غفاری جواب داد از گناه خود کسته ما میترسم، یعنی از گناه خود ما ترس دارم. باز اونا پرسان کرد که چی میل داری، چی خواهش داری؟ گفت رحمت پروردگارم کسته میخوایم. سوال کرد که برای تو گفت طبیب بیری، برای تو گفت دکتر کسته بیری؟ گفت دکتر مر کسته ناجور کرده. خب دختر گفت همین که چشم پدرم به ملک الموت افتاد اظهار داشت و قافله رفت. دمزی دوران که جان کندن پدرم حضرت ابوذر غفاری بود، چشمش یک دفعه کسته که بند شد، یک دفعه آوازی بلند شد که خوشحالی، یک احساس مسرت کرد ابوذر غفاری و گفت که چقدر شیرین لحظه ای که ما که دستو در ملاقات مونم. ما خبر ندارم که ملاقات کی در مونه کدی جلوه پروردگار عالم ملاقات کرده یا خود ذات رسول خدا را حضرت ابوذر غفاری دیده یا ذات امام علی علیه السلام را دیده، وجود مبارک از خاندان دیده. ایش در تاریخ ثبت نیست. لذا ابوذر غفاری بسیار خوشحال شد و جان را به جانان تسلیم کرد و طبق وصیت ابا برای روی پدر خویش در دختر شی و چند لحظه بعد یک قافله آمد. منیز و قافله مالک اشتر بود. مالک اشتر ای ابوذر کسته دفن مونه و ابوذر از دنیا موره. شما توقین منیزی داستان وقت متوق منی و وجود مبارک حضرت ابوذر غفاری رحمت الله علیه که انسان توق مونه میگن واقعا اینقدر مشکلات، لیکن در آخرین لحظات عمر خود درو مگه ما رحمت خدا را میخوایم، ما ترس کی دارم از گناه های خود ترس دارم. الان که 9 درجه ایمان بازی هم 8 درجه ایمان این بزرگوار رسیده بود، قطعا از اهل بهشت بود. اینا اونقدر نگران است عزیزان من. شما چرا نگران نباشی از آخری عمر خود؟ چرا شما در غم خود نباشی که شما از این بعد در دنیا مو کسته در چی حالت کسته موری آیا دست از مو پور است یا دست از مو پور نیه؟
ای از یک طرف داستان حضرت ابوذر اگر ما کنی اینقدر واقعا انسان نشون میده مشکلات برایش مایه درو، ناله نمیزنه، زجه نمیزنه، از خدا شکایت نمونه درو. بریز موشمو یک قطره مشکلات مایه موشمو چقدر ناله و فیغان از مو بلند میشه، چقدر موشمو در از خدا ناله مونی، از خدا شکایت مونی. ای واقعا بریز موشمو درس است از یک لبه درس است که برای خدا مون گیله نکنی از خدا در مشکلات. از دیگه طرف واقعا موشمو نگران باشیم. ما خود میگم ما خدا شاهده واقعا از این دنیا چطور مرم؟ دیست ما پور است، دیست ما پور نیست. این طرفش باید متوجه کنیم. یک از دیگه طرف تو کنی یک داستانی که عاقبت شری میشه. یک طرف ابوذر غفاری ولی انسان ها هسته، یک طرف میگنی که حجاج بن یوسف که یک ظالم ترین شخص، یک ستم ترین شخص که برای مسلمان ها مکدن، برای خصوصا پاک افرادها، ای ابوذر غفاری که ببخشید حجاج بن یوسف که ظلم وکت، واقعا ظلم شده تاریخ ثبت است. حجاج بن یوسف یکی از افرادهایی بود همیشه میگفت که کاش ما در سرزمین کربلا هم بودم که ما هم شامل بودم به خون ابا عبدالله علیه السلام، ما شامل بودم که خون مبارک از رو در زمین میریختم. این قدر شخص بود، خطرناک شخص بود. لیکن از اون طرف مسلمان هم بود. روزه در عزیزانی من برادرانی من دمنی روزه ازی که نان کی افطار مونه امو آسیاب که کده آردره کده آو نکده بود و آرد جور نکده بود، کد خون سادات جور کده بود، کد خون سیده جور کده بود، کد خون اولادهای پیامبر جور کده بود و کد خون افرادهای پاک و شیعیان پاک جور کده بود، کد زوی میخوای روزی خو افطار کنه. یک قدر خطرناک شخص بود. یک روز امی سجاج بن یوسف لعنت الله علیه درو موره میگه نه آواز زجه مای آواز گریه مای درو. مگه آواز گریه چیه؟ چرا یک مردم درو گریه مونه؟ مگه ای آوازهای از او زندانیان است، از اونایی که در جیل هستن بیچاره گوره دمونی زندانی حجاج بن یوسف اشته که درو گریه مونه زجه میزنن درو. حجاج بن یوسف یک زندانهای خطرناکی داشت که چت نداشته که زنی من برادران من، بارش مشود، طوفان مشود، خاک میریخت برای از این زندانها که زندانیان که است میمدن، برای از قیدیا که است میمدن این مشکلات را. هر قیدی که چت کی نداشت چون زندان و جیل میخواست که فرار کنه که از بال که است زندانبان که سنگ میزد و بیچاره را زخمی میکرد یا او از بین مورفتک از دنیا مورفتک. او شخص بود از من، ایو شخص بود. در آخرین لمحات حجاج بن یوسف شیر خداوند متعال در یک بیماری مبتلا مونه که یخ میگره، شیر یخ در گیرچی هیزم میره که آتش کس داخل تایی کس گرم باید. این در این دنیا هم یخ گرفت از اوگلا با کس آتش اور چیر تا کس از آتش سوزان ایر نشو بیده، آتش سوزان ایر نشو بیده که اینی آتش درو ما برای تو میتونم در این دنیا مهیا کردم در دنیا که تو دوباره جهنم هستی زنی من برادران من. و دمنی آخری لمحات حجاج بن یوسف یکی از وزرای خور یکی از وزیرای خور که ما جایم در غولی آتش جهنم هسته. لیکن بعضم از زنی من توبه نمونه، بعضم حسرت مونه که کاش ما در سرزمینی کربلا بودم و دستای ما که آلوده مشود که خون ابا عبدالله علیه السلام و ما هم شریک بودیم به قتل ابا عبدالله علیه السلام، به قتل یاران امام حسین علیه السلام، به قتل علی اکبر علیه السلام، به غارت کدوی خیمه های اسیران ابا عبدالله علیه السلام که اسرا بود، بی زینب سلام الله علیها بود. شما توقین یک طرف ابوذر غفاری، یک طرف شما توقین از من برادرانی من حجاج بن یوسف. دمن تاریخ ایتر داستان ها بسیار زیاد است که ما شما را توجه دلاو میده که ما شما باید به طرف خدا بایی. مرگ است ما چند نکاتی مهم را درباره مرگ در خدمت شما گفتنی هستم. ای عزیزی من، چی موشه که تو در تکبر مبتلا شده؟ چی چیز تو در تکبر مبتلا کرده؟ چی چیز تو را در عظیم مبتلا کرده که خواهشات نفسانی خود تو سرکوب نکنی؟ چی چیز تو را در عظیم مبتلا کرده که تو در دنیا پرستی مبتلا شونی؟ تو رهی هستی، تو از دنیا رهی هستی، تو طرف از خود توجه کنو. یک نفر بود سلطان تازه دمنی تخت شیشته بود، بادشاه شد. همین که منی با تخت شیشت بادشاه شد دیگه سلطان میگنی بادشاه. منی تاریخ از این داستان ها زیاد است، برای از شما مایه عبرت است. برای خود از این سلطان مگه بادشاه مگه وقتی ما منی تخت شیشتم دمنی دل ما منی ذهن می غروری پیدا شد که ما بادشاه هستم،
سلطان از این مردم هستم. گفت آیا کسی هست که برای از من یکی از آیه قرآن را برای من تلاوت کنه؟ از من جمع یک نفر پیدا شد و یک آیه خواند که لمن الملک اليوم، کی کسی است امروز بادشاه، این روز قیامت بادشاه اصلی کیه؟ چون ما در روز قیامت ما ایرا عقیده از مست روایات است که فقط و فقط خدا تمام را از روی دنیا که موجودات از بین مبره، حتی مگه بعضی مگه که ملائکت الله رم که از بین مبره، شاید اهل بیت بمنای نایشی ما خبر ندارم، لیکن اونجی خداوند متعال مگه بادشاه کیه؟ ای امیرها، ای اونایی که ظلم میکردین در دنیا برای مردم ها، برای مستضعفا، برای ضعیف ها، ای او سلطان ها و ای او پیسه دار ها که در دنیا تکبر که استمو رفتین، امروز بگین بادشاه اصلی کیه؟ خود خدا فریاد میزنه، خود خدا آواز بلند مونه مگه ما هستم بادشاه. امروز نه جبرائیل است، نه اسرائیل است، نه افرادها هست، نه ملائکه هست، نه مخلوقات دیگه است، فقط و فقط بادشاه که است ما هستم. زنی من این بادشاهی دنیا می سلطانم که ما در خدمت شما گفتم برای تخت که میشنه ذهن چی غرور مایه برایش که میخوانم آیه قرآن مایه مگامی آیه قرآن که امروز کی بادشاه هست یک دفعه ذهن چی جټکا مخره از من تخت مایه در برای سجده مورم مگه خدایا بادشاه اصلی فقط تو هستی. ما در ذهن که غرور امات، ما در ذهن که تکبر امات نسبت به مخلوقات است، نسبت به مخلوقات است، ما توبه مونم. لذا شما توقین داستان هر کی در ما خدمت شما گفتم، داستان ابو ذر کی ما خدمت شما گفتم، و یک نمونه انسان را توجه دلاو میده به طرف از اینکه مو شما توجه کنی به طرف وجود خو، به طرف روح خو. از یک طرف حجاج بن یوسف الانسان ها که قدر ظلم و ستم کرد و آخر عمر خودش اقرارم مونه که ما مستحق جهنم هستم و ما از دنیا به ایمان که استمورم، نامراد و ناشاد که استمورم. و شما توقین از این طرف این سلطان توقین که از یک آیه قرآن اینا متوجه میشه و تکبر خورا دور میندازه. زنی من مشمون نیاز به امزی چیزها داریم، مشمون نیاز به امزی تفکر داریم به طرف عاقبت خو باید متوجه کنیم. این داستان دوم. داستان سوم ببخشید. داستان چهارم که بسیار زیاد واقعا انسان را توجه دلاو میده، طرف عذاب قبر توجه کنی، طرف عذاب عالم برزخ توجه کنی، به طرف عاقبت خو باید توجه کنی، عاقبت بخیری خو توجه کنی، از اهل بیت بخی، از خدا بخی که اللهم اجعل عواقب امورنا خیرا. علامه طباطبایی رحمت الله علیه از میرزای علی آقا قاضی نقل مونه. او مگه در اشرف در نجف اشرف که نزدیک یک منزلی بودی که یک سرصدایی بلند شد، یک آوازی بلند شد. از بعد رفتی تو کدی که بابا آواز از کجا میاد، گریه از کجا میاد؟ میگه دیدی که یک جوان دختر بسیار شدید درو گریه مونه، بسیار شدید درو گریه مونه. مادرش از دنیا رفته، کد مادر خو بسیار دلبستگی زیاد داشته بودک. اهالی تمام جمع مش مادرش رکست غسل و کفن میده که بوری دفن کنی در قبرستان میره. این دختر قدر شدید گریه مونه که دیگران هم که در جنازه مادرش شریک بوده اونها بخی منقلب میشه، دلش بخی نرم میشه. این میگه مر نمی ما کست کد مادر خو کست مادر خیلی نمیده، ما کد مادر خو خواومونم، ما کد مادر خو منی قبر کست خواومونم. اونها میگه بابا نمیشه منی قبر تو خواو کنی، مادر تو فوت کرده، تو باید صبر کنی، باید زجه تو کست باید زجه باید نکشی، باید میخوام نیت کست کم دیسکنکت شد، تو باید زجه نکشی، تو باید گریه نکنی. لذا اصرار مونه ای بنده ای دختر اینها ما تصمیم میگیره که علما مشوره مونه دختر را کست منی قبر کست کد مادرشی خواو میده، لیکن خاک نمیندازه، یک طوری تخته میندازه و سوراخای جور مونه که دختر نمره و سبب باید تو کنی دختر تفت دلش بور شده باشه، محبت چی شاید ختم شده باشه. اینا دختر که است میله منی کد قبرشی منی کد مادرشی و طوری جور من گفتم که او دخترم از بین نره. سبب ما توق من که دختر در چی حال است؟ ما توق من واقعا دختر موهای سری دختر سفید شده، موهای دختر سری دخترشی که مادر خو خواو کده بود سفید شده. زنی من برادرانی من اش سوال نکی چرا چی شده یک شو تو موهای تو سفید شد؟ گفت والله اینقدر عذاب قبر زیاد بود و سوال نکیر منکر زیاد بود، خطرناک بود که از مادر بدرو سوال میکرد که ما امامو که امام تو کیست؟ امام تو کیه؟ مادر ما جواب داده نمیتونست. کد گرزی آتشین کست میزد و مادر ما عذاب کست عذاب را کست متحمل میشد. موضوع خاطر موهای سر سفید شد.
و از قضای الهی دختر سنی هم بوده در نجف اشرف. وقتی اهل سنت برادران چیم پورا قبیله میگن که واقعی دختر جوان بود من قبر تا شد و این داستان را که دختر ما سناومونه و از امامت که است شیر موگه که امام علی علیه السلام اونجا کنار شی صادب در کنار مادر ما که ما امام زن نیستم. تمام اهالی ابزو دختر و قبیله اهل سنت شیعه مش ازانی من اینا داستانهایی بوده که واقعا ثبت شده. من نمیتونم که در خدمت شما منابع داستانها را که بگم. لذا ما دمنی از این داستانها ما توغ منی مزانی من برادرانی من قربانی شما شنو جوانهای عزیز من که یک که ما رابطه خود اهل بیت اله ندی. یک دو ای که توجه داشته باشی که عذاب قبر اینا قطعی است، یقینی است برادرانی من عزیزانی من برادرانی من. آیت الله جوادی عملی در نماز جمعه یک روز من خود کدمزی گوشای خوب روی خوش شنیدم که قسم مخورد که والله بالله تالله به ذات پروردگار عالم قسم مخورم که عالم برزخ موجود است، قسم مخورم که عذاب قبر موجود است، فشار قبر موجود است. اینها را در مذاق نگرین، اینها را در خنده نگرین. مانند بعضی از ملحدین که انسان در منیمزی سوشال میگرنه که در عذاب در خنده و مسخره میگرم ای گبها را و ای داستانها را یا او معرف اهل بیت علیهم السلام را شما باید توجه کنیم. یک داستان دیگه در خدمت چه بگم مگم مردان زنما. یک نفر مگم من در منی اتوبوس سوار شدم معلومه خبر ندارم ای در منی مزید ایران بوده. دکتر حاج حسین توکلی از شاگردان عارف بالله شیخ رجب علی خیاط بوده. شیخ رجب علی خیاط یک از علمای بسیار زبردست بوده. شیخ رجب علی خیاط این میگه نقل منو که روزی ما از مطب دندانسازی خود حرکت کردم، یعنی بور شدم آمدم که برای یک اتوبوس یعنی بس که سوار شدم. برای بس که سوار شدم خوب دغور گوش کن. برای بس که سوار شدم تو قدم منی بس تمام زنایا ای زن است او زن است در کرسی کی صندلی کی ما ششتم خدایا ایم کنار ما زن است. واه گفتم ما شاید گو غلط بس ما سوار شدم، ما دیگو غلط فهمی شده، شاید ای بس یگو یونیورسیتی یا یگو بس یگو سکول است. مگر دبروی دیدم که دمزی لحظه بس روک شد. یک نفر امزی بس والا سوار که شده بود مسافره تا شد توق کردم که دبروی بس امون مرد که ما درو زن توق مکدم شیره روی بروی ما زن معلوم شد او مرد است. واقعا پریشان شدم که خدایا ای چی ماجرا. خلاصه صبر و تحمل کردم. آمدم در خانه که برم گیری استاد خو شیخ رجب علی خیاط که یکی از عرفا است، یکی از بسیار انسان‌های بسیار بزرگ. گیری از او رفتم که میخواستم داستان بگم. شیخ رجب علی خیاط از اول خبر بود داستان را و گفت که خبر استی منی از او بس که مرد بود و زن داره تو دبره چی مای تو پیش چی مای تو زن معلوم شد اونها واقعا مرد بود. لیکن تمامی از او مردها طرف یک زن نامحرم که منی از او بس سوار بود درو توغ میکردن. یعنی چی؟ یعنی اونها مردها درو زن جور شده بود. والله بالله مو باید طرف ناموس مردم توخ نکنی، با چشم بد باید توخ نکنیم. اینها از خود خو اثرات داره، از خود خو اینات اثرات وضعی داره. از دانی من برادرانی من شما این داستان ها را که استمیتر نگری مردان زنما که این بنده خدا دید. بعد که استا رجب علی خیاط مگه وقت مردن هر کس به هر چیزی توجه داره همان چیز که استا مگه روی چیش میشه که استا جلوه گر میشه. همو چیز روی بری چی میشه که است جلوه گر میشه میگرنه همو چیز را و انسان با امزو که است محشور میشه. ما شما باید توجه داشته باشیم. اگر نسبت به دنیا ما بسیار شدید محبت پیدا کردم، نسبت به اشیاء دنیا، نسبت به اولاد دنیا، نسبت به زن، نسبت به چیزهای دنیا، عزیزان من در آخرین لمحات د قدم زنا که است ما محشور میشم. امکان داره که ما از دنیا نامراد و ناشاد که است برم. لذا ما شما به شدت امروز نیاز داریم که ما شما مردو را یعنی مرگ را یعنی موت را ما شما باید بسیار زیاد یاد کنیم. ما شما باید زیاد مرگ را کیسه یاد کنیم. شما تو که در مری نیج البلاغه امام علی علیه السلام بسیار زیاد زبردست و واقعا معرفی بلندی از خود کیسه بیان کرده، معرفی خدا را بیان کرده، تاریخ را بیان کرده، نامه‌هایش است. لیکن انسان یک چیزی که توجه بنه من نیج البلاغه او است مذمت دنیا و یاد مرگ.
چرا این کار کرده امام علی علیه السلام؟ واقعا به خاطر از اینکه در اون دنیا در اون روزها هم در صدر اسلام هم در زمان امام علی علیه السلام هم در زمان اهل بیت علیهم السلام هم مردم به شدت کسته به دنیا پرستی مبتلا بود و به شدت به رنگارنگی دنیا کسته مبتلا بود. امام علی علیه السلام امزی خاطر منی خطبه های خو موت را درو کسته درباره‌اش میگه، موت درباره‌اش میگه. شما فقط یک دونه حدیث موت را ممکنه بینگنی منی فیسبوک بینگنی منی سوشال میدیا بینگنی یگو عالم بیان کرده. نه، باید شما از لحاظ تاریخی عمودا که قرآن را نزول شی متوجه باید باشه که اینی آیه مطابق اینزی شرایط و اینی زمان نزول نازل شده و اوگو واقعه بوده که قرآن آیت نازل کرده. اهل بیت علیهم السلام را باید دو زمان مو شرایط گفتگوی شیره، شرایط امو کلام نورانی شیره باید متوجه باشیم. امو اوضاع و سرکمستنسیس یزو حالت را مو باید توجه کنیم که امام چرا زیاد زور میزده به طرف مرگ که شما مرگ را کسته یاد کنیم. از من برادرانی من اطرافی های خور کسته به طرف موت کسته مو گفت که باید مرگ را یاد کنیم و مو گفت که بهترین راه نجات انسان امی است که انسان از مرگ کسته غفلت نکنه. ای انسان چی شده که تو از مرگ غفلت مونی و مرگ از تو غفلت نمونه، موت کسته از تو غفلت نمونه. امام میگه که اوصیکم بذکر الموت و اقلال الغفلت عنه و کیف غفلتکم اما لیس یغفلکم. ما تو را وصیت مونم بیازی که به ذکر الموت، موت را کسته تو یاد کنو، موت را به طرفش توجه کنو و اقلال الغفله و از او غفلت نکنو. در حالی که چطور تو از او غفلت مونی که او از تو غفلت نمونه، موت از تو غفلت نمونه. زانی من برادرانی من امروز شما میگنی در اطراف خود منی رشته دارای خو، منی دوستای خو، منی محله خو افرادها از دنیا رایی درو. بسیاری افرادها رو ما میشناسیدی و منی فیسبوک گو ما خو میشناسیدم. خدایا این چی شد؟ این خود روز زنده بود، این یک ماه پیش زنده بود. ما کدی ملاقات کردم، در فلان بازار ملاقات کردم، فلان شاپینگ سنتر که است ما ملاقات کردم. امروزی فوت کرد. خب این معنیش همی است که ما شما درو اسرائیل درو مشمور نشون میده که فلان امی انسان، فلان خاله انسان، فلان مادر انسان، فلان برار انسان درو که از دنیا مایا مورد درو. خو ای برای از ما شما هم که است ما از من برادرانی من تمعکم فی من لیس یمهلکم. چطور میگه تو از موت که است مهلت میخوای؟ حضرت اسرائیل علیه السلام مهلت میخوای که او تو یک لحظه مهلت نمیده. همین که موت تو امات و موت تو که در لوح محفوظ نوشته هسته وقت معین شد، هر چقدر تو دست و پای بزنی، هر چقدر تو نالو فیغان کنی زانی من برادرانی من، تو دیگه مهلت تو رو میلاو نموشه. مهلت تو رو دیگه میلاو نموشه زانی من. از دیدگاه امیرالمومنین علیه السلام فراموشی مرگ و معاد میگه بستری است، زمینه است که انسان را به طرف تمایلات و طرف چیزهای پست کسته مبره، به طرف چیزهای بسیار ذلیل کسته انسان را مبره. اگر انسان مرگ را کسته فراموش کنه، معاد را انسان اگر فراموش کنه، آخرت را اگر فراموش کنه. و در جای دیگه که در خدمت شما پیش دفعه گفتم فان الموت هادم لذاتکم. هادم یعنی منهدم مونه، کوهار که منهدم مونه، بم که زیر کوه میله که منهدم مونه از بین موره، گو بیلدینگ را که از بین مبره فرسوده مش از بین مبره، میگنی که بم های مختلف ریز ریز میل از بین مبره. میگه موت هادم مونه و لذات استوره هادم مونه از بین مبره. از زنی من توجه کنیم به طرف از اینا. و ما این گزارش شما مونم که برین نیج البلاغه را از این نگاه توخ کنین که موت را امام علی علیه السلام چرا زیاد تاکید کرده. موت را چرا تاکید کرده؟ به خاطر از اینکه عاقبت از شما بخیر ختم شونه، عاقبت از شما با دست پور باشه. ما در چند مجلس خو 4 مجلس که امروز آخرین مجلس است زیاد تاکید برای امزی چیز مونم. خواهرای عزیز، برادرانی عزیز، جوانهای عزیز، مهم است در سیرت اهل بیت، در کلامهای نورانی اهل بیت علیه السلام که ما دستم پور باشه. باور کن خدا شاهده، هیچ گارانتی نیه، هیچ مهلتی نمیده پروردگار علم اگر مرگ امات، مرگ قطعی اگر از شما امات. ما در اینجا دمنه کرسی شیشته شاید از بین برم. ما امروز باشم ممکنه سبا که نباشم. لذا امیدوارم که شما عزیزانی من، برادرانی من، طرفی از این چیز توجه منین،
طرف مرگ کس توجه منین، مرگ را ذکر شیر کس زیاد کس دمنی قلب خود وجود میرین. روزی نیم گنته، روزی یک گنته، روزی 40 منیت هر کاری لایر میخوایم بگم، هر کاری بدی را، هر کار زشتی را، هر گناهی را، چی در خلوت باشه چی در جلوه باشه، هر کار را که میخوای انجام بدی از من، میخوای ظلم کنی در یگو حق یگو کس، یگو یتیم را حق پیسهشی بخوری، ما گزارش منم اونمو لحظه باید سعی کنی که موت را یاد کنی. خدایا ما درو امی کار زشت که انجام میدم دمنی یک کمره اتاق تنها که درو ما امی گناه را درو میخوایم انجام میدم، اگر امی لحظه اسرائیل باید روح از مرا قبض کنه، خب ما چی مشم؟ ما جوانها رو میگم، جوانهای عزیز شما از ما سوالات زیاد پرسانین، سوالهای مسئله جنسی را از شما میگم، خدا شاهده که اگر خدا نخواسته یک فیلم غیر شرعی را درو توغ منین، یک کلیپ غیر شرعی را اگر درو توغ منین، دمو لحظه اگر مرگ سوراخ شما باید، موت سوراخ شما باید و شما را بگیره روح شما را قبض کنه و شما را بوره دمو رو شو یا سبایی منی قبر بیله که امام علی علیه السلام بری شیعه خو مایا همونجا واقعا چی جواب میدی امام علی علیه السلام را؟ تو در حالتی تو روح تو قبض کرده که تو رو یک فیلم غیر شرعی توغ منی، فیلمی توغ منی که واقعا نقصانات از دنیایش که زیاد که انسان را یک توهم ایجاد مونه، یک وهمی من انسان ایجاد مونه که انسان از لحاظ جنسی میگه ما باید از بعد فلان کارار کسته کنم که یک انسان یک تشنگی دروغی کسته پیدا مونه از لحاظ جنسی و از لحاظ سکس. نقصانات چی بیمانه که چی برای جسم انسان چی نقصان پیدا مونه، منی روح انسان چقدر نقصانات پیدا مونه، منی ذهن انسان چی نقصانات پیدا مونه، سبا که یمی جوان بورا عرصی کنه چی مشکلات پیدا مونه. یک فیلم غیر شرعی و غیر یعنی فیلمی که منشی مسائل جنسی را نشون میده، از من اینا رو باید توجه کنیم، واقعا توجه کنیم. و امیتر یک کسی که درو میگنی که والدین خوره، مادر خوره، پدر خوره توهین مونه، درو یگو گپشی گوش نمونه، زیاد کس ظلم و ستم مونه، اما لازم انسان توجه کنه که اگر مرگ مات سوراخ ما چیکار کنم. گناهای دیگه تهمت درو بریش یگو کس تهمت میزنه، انسان برای یگو کس درو در حقش غیبت درو کس تمونه یگو کس غیبت چی مونه. اینا رو معمولی موتوق نکنیم از من برادرانی من. اینا رگیم که اوی فلان ملا صاحب درو تکرار گبار تکراری میزنه، نه خدا شاهده. اهل بیت علیهم السلام اگر تکرار خراب بود، اهل بیت و خود امام علی علیه السلام هر 4 خطبه بعد، هر 5 خطبه بعد، هر 10 خطبه بعد درباره مرگ نمیگفتک، درباره مزمت دنیا گپ نمیزدک، درباره نمیزد که دمصد مردم را بگه که خطره کی گنتی تو درو باید آماده باشی، باید توجه کنی طرف عاقبت خو و اینی گناه ها اینی مشکلات که درو در بر میگره تو از بین درو مبره تو نابود مونه تو امیدوارم که پروردگار عالم مو شما را عاقبت بخیر کنه و پروردگار دعا مونم که خدایا به حق محمد و آل محمد مشکلات تمام را، مشکلات عزیزانی که مور گوش کردن دمزی نیم ساعت و اونها را مشکلاتشان را حل بفرما. یک خواهشی دیگه هستم که انشالله ایام فاطمیه نزدیک، اولنا ایام فاطمیه 3 روز است و دویمنا ایام فاطمیه که مایه تقریبا 10 روز است. کوشش کنید دزی ایام یگو عرسی نگرین دیگو خوشحالی زیاد نشنه دمزی 3 روز و دیگه تقریبا 10 روز زو بعد پروانه رایتنیه که پورا مثل محرم علی 2 ماه 3 ماه 2 ماه ولی کسته میگو خوشحالی نگرین، نه یک مدتی مخصوصی که علما بیان مونه دمزو مدت شما عزاداری‌ها را برگزار کنین، خانه خو مجلس برگزار کنین و چی در استرالیا هستین، چی در امریکا هستین، چی در کویته هستین، چی در یورپ هستین، کوشش کنین که مجالس کسته برگزار کنین. ما خدا شاید نه یگو فکری دیگه داشته باشم، ما آماده هستم از طریق یوتیوب چینل ما کسته میتونی بریش مجالس بخوانی، بالکل فری مجالس میخوانی کن نزدیک ما بگم زین به طرف پیسه باشه، نه خدا شاهده مو در خدمت شما هستیم، در خانه های شما چون لاک داون هست نموشه که آدم باید مجلس حضوری برگزار کنه، لذا ما در خدمت شما هستیم. دیگه پیجیزی که علما که ما مجالس میخوانند در سلسله ایام فاطمه سلام الله علیها و آنلاین ما شما ضرور زیاد شرکت کنید. موضوع پیجم انشالله کوشش مونی که برادران گپ بزنی که ایام فاطمه را مخصوص مو برگزار کنی، مجالس مو برگزار شونه و ای ایام را مو در صحیح معنی کسته مناو کنی. پروردگار عالم خداوند متعال شما را در حفظ و امان خوبیله، مشکلات شما را حل کنه. زیارت کی رفتم، نایب زیارت شما هستم،
زیارت امام رضا علیه السلام کی رفتم، نایب زیارت شما هستم. خصوصا دعا کنین او عزیزی از ما، برادر از ما که ناجور است، کینسر است، و در آخری استیج است و امید ندارن. مو دعا منی خدایا به حق اهل بیت علیهم السلام، به حق حضرت زینب کبرا سلام علیها، و عزیز از ما که ناجور است، کینسر است، در استرالیا مسافر است، خدایا تو را قسم میدم به اهل بیت علیهم السلام رحم کو به اولادهایشی، رحم کو به زنشی، رحم کو به افرادهای خانه دیگهشی، ایره شفا بدی، یک معجزه ای کنو و این شفا یاب شونه. امیدوارم که پروردگار عالم تمام مریضا را شفا عنایت بفرماید.